قانون اول، در ابتدای رابطه زن تا جایی برای مرد جذابه که مرد بفهمه اونو 100% در اختیار نداره. هیچ وقت نباید خودتو کوچیک کنی و عیبهاتو برو بیاری. مثلا بگی من پوستم فلانه باید کرم بزنم. من هیکلم فلانه باید وزن کم کنم. اونو از دنیای تحسین خودت بیرون نیار. خودتو خیلی دست بالا بگیر. اونم باور میکنه. خیلی طوری که تو ذوق نخوره از خودت تعریف کن. برای مرد مادری نکن. نگو دیر وقت برو بخواب، برو کمی استراحت کن، زیاد بیرون نمون و شاید اوایل شاید خوشش بیاد ولی به مرور ازت سرد میشه و مثل بچه میشه. مرد دوست نداره با مادرش هم بستر بشه. وقتی بهت زنگ میزنه و میگه کی هم ببینیم، نگو من هر روز وقتم آزاده. چون اینجوری خودتو بیکار و بی برنامه نشون میدی. بهش بگو من 2 روز در هفته مثلا شنبه و چهارشنبه میتونم بیام ببینمت. هر کدومو که تو بخوای. اونم به احتمال زیاد هر دو رو انتخاب میکنه. گاهی یک مرد از روی عمد بهت زنگ نمیزنه تا ببینه چه واکنشی نشون میدی. اون خودشو عقب میکشه تا از جایگاهش پیش تو مطمئن بشه و تو نباید احساسی واکنش نشون بدی چون میفهمه که میتونه تو رو کنترل کنه و دیگه تو رو چالش فکری نمیبینه. وقتی از زمانی که باید زنگ میزد گذشته باشه. نباید هیچ خشم و جبهه‌گیری در مقابلش داشته باشی. با توجه به این اصل رفتار کن که مرد کسیو میخواد که نتونه ساده به دست بیاره. نباید از همون اول خودتو وابسته نشون بدی، باید زیاد علاقه نشون ندی. تو رابطه نباید بی‌اعتماد به نفس باشی و بگی من کافی نیستم و نباید همش تو به مرد زنگ بزنی و بگی دفعه دیگه اون زنگ بزنه. چون رابطه اولشه و هنوز شناختی ازش نداری، بهش هیچ قولی نده. نباید عصبانی بشی که چرا مرد زنگ نزده. نباید از مرد همش بپرسی رابطمون قراره به کجا برسه. نباید با مرد راجع بچه دار شدن صحبت کنی. مگر اینکه خودش بخواد صحبت کنه. نباید راجع به رابطه‌های قبلیش سوال بپرسی. و اگه او در موردش صحبت کرد زیاد توجه نشون نده. نباید خودتو همیشه در دسترس قرار بدی، باید گاهی باشی گاهی نباشی، ولی اگه مرد واقعا میخواست ببیند خودتو با شرایطش هماهنگ کن و درکش کنی. دختر ساده دلی نباش که خوبی‌ها رو چند برابر بیشتر تلافی کنی. به مردی که تازه باهاش آشنا شدی همه چیز ببخشی بدون اینکه اون تلاشی برای رابطت کرده باشه. نباید با هر چیزی که مرد ازش خوشش میاد کنار بیای و بخوای رابطه رو هر جور شده نگه داری. هر چیزی که آدم دنبالش بدو ازش فرار میکنه. یه دختر رویایی برای هیچ کس خودکشی نمیکنه. برای مردی که تازه باهاش آشنا شده یه غذای شاهانه درست نمیکنه، فقط یه خوراکی ساده آماده میکنه مثل کیک و زرت. بعد 6 ماه بعد یه غذای گرم برای مرد درست میکنه. و اونجاست که مرد میگه ایول من چه خواستم. زنهایی که مردا رو عاشق میکنن موجودات عجیبی نیستن، فقط زنایی هستن که از خودشون توجه بیش از اندازه نشون نمیدن. نباید از روز اول بهش نشون بدی آمادگی کوتاه اومدن در مقابلشو داری، اون وقت فکر میکنه تو محتاج به داشتن رابطه باهاشی. نباید بهش بیش از حد لطف کنی و اشتیاق زیاد بهش نشون بدی، چون احترام اونو نسبت به خودت از دست میدی. یک زیرک توی دیدار اول دوم حرفای دلشون نمیگه، اون صبر میکنه زمان مناسبش بیاد، اون این روند رو جلو نمیندازه. وقتی که مردی رو برای بار اول میبینه با زیاد صحبت کردن خودشو کوچیک نمیکنه، سکوت اونو جذاب‌تر میکنه. یک دختر زیرک هیچ وقت راجب روابط قبلی خودش صحبت نمیکنه و اگه مرد پرسید میگه هیچ رابطه‌ای با مردی نداشته، یا خیلی کلی میگه که با هم به تفاهم نرسیدیم، و هیچ وقت از بدرفتاری‌ها یا چیزی‌های دیگه نمیگه، چون مرد فکر میکنه اون ضعیف و قربانیه. نباید بذاری گفتگوی تلفنی زیاد طولانی بشه، تلفن‌ها رو کوتاه و شیرین نگه دارید. اینجوری اون هیچ وقت از زنگ زدن بهت خسته نمیشه. در ابتدا باید اجازه بدیم مرد صورت حساب کافه یا رستوران را حساب کنه، ولی وقتی اون صورت حسابو پرداخت کرد به مرد نشون بده که تحسینش میکنی. از غذا یا نوشیدنی یا آن رستوران تعریف خوب بکن. وقتی اگه خوب نبود گلایه هم نکن و چیزی نگو. هر چی کمتر انتقاد کنی بهتر، غر نزن. یک زن زیرک این ویژگی‌ها رو داره. اون صادقه ولی همه چیز رو نمیگه. اون رابطه رو از آشفتگی دور میکنه. وقتی ناراحته به دیدار مرد نمیره یا جوابشو نمیده، و وقتی ناراحتیش تموم شد به مرد زنگ میزنه و خلاصه جریانو خیلی کوتاه تعریف میکنه. وقتی مرد ازش تعریف میکنه میگه متشکرم، نه اینکه سعی کنه حرف مرد رو عوض کنه یا منصرفش کنه.
اون به چیزهای دیگه هم غیر مردش علاقه نشون میده و مرد میفهمه همه چیز و همه کس اون نیست. اگر مرد بگه از رژلب قرمز خوشش نمیاد، زن هر وقت دلش بخواد از اون رژلب استفاده میکنه چون اون رژ رو دوست داره. اگر مرد بگه من نیاز دارم تا روی بعضی مسائل فکر کنم، زن زیرک نمیگه خواهش میکنم منو ترک نکن و به پای مرد بیفته. یک زیرک کسی رو که اونو نمیخواد وقتی به مرد پیشنهاد میکنه اگه کمکی برای رفتن خواست بهش بگه، اون شخصیت خودشو نگه میداره و با این کار باعث میشه مرد از رفتن منصرف بشه. قانون جاذبه شماره 10. وقتی زن به راحتی رام نمیشود و سلطه پذیر نیست، به دست آوردنش مهیج‌تر میشود. دختر ساده محبت مرد را چند برابر تحویل می‌دهد و به مردی که تازه شناخته بیچون و چرا می‌بخشد. قانون شماره 1. جاذبه. دنبال هر چه بدوی از دور می‌شود. اگر تو دنبال مرد بدویی براش زیادی خوشگل کنی، تلاش زیاد کنی برای جذبش، اول از سوء استفاده می‌کنه و بعد دور میشه. بازی را با بهترین کارت خود شروع نکن. دویدن زن دنبال مرد برای مرد دو معنی داره. 1. اون ناامیده. 2. دنبال هر مردی همینطوری میدوه. 3. هر دو. زن جذاب برای جذاب دیده شدن خودشو نمیکشه. در شروع رابطه همه چیزتو نذار. اوایلش خیلی ساده باش، یواش یواش کیفیت چیزایی که ارائه میدی رو زیاد کن. قانون جاذبه شماره 2. زنانی که مردان را وادار میکنند برای به دست آوردنشان موانع زیادی را پشت سر بگذارد، زنانی هستند که توجه زیادی به مرد نشان نمیدهند. هر چقدر در اوایل رابطه کوتاه بیای و زیادی نرمش کنی، به این کار تو عادت خواهد کرد. لطف زیاد و نشان دادن اشتیاق فراوان احترام مرد رو نسبت به زن کاهش میده. زمانی برای مرد چالش ذهنی میشوی که اون بفهمه تو از بی اون زندگی کردن هراسی نداری و از تنهایی خودت لذت میبری و همیشه در دسترس و در اختیار او نیستی، ولی مهربان است. اگر مرد زیاد بخواهد او را ببیند به ملاقاتش میرود. قانون شماره 3. وقتی مرد بداند که شما همیشه در اختیارش نیستی، براش چالش ذهنی میشی. وقتی مرد در همون ابتدای رابطه بهت توجه نمیکنه، نباید خودتو بزنی به اون راه. مثلا یه هفته است آشنا شدی، رفتی بیرون، به جای توجه به تو با گوشیش بازی میکنه. در این حالت نباید با انگشتات بازی کنی، باید اعتراض خودتو نشون بدی و پاشی بری و بگی هر وقت کار نداشتی قرار میذاریم. اگر قرار باشد بین شخصیت و رابطه یکی انتخاب شود، زن زیرک شخصیت خود را بالای هر چیزی نگه می‌دارد. یک زن زیرک خشک و خشن نیست، به اندازه مهربان و خوش‌رو است و خواسته‌های خود را صراحتاً بیان می‌کند. او کمی شوخ است، ولی بی احترام نیست. غرور و قدرتش رو با تحسین تغذیه کن تا به شکل منفی اونو نمایش نده. شکایت و غر نزنید. قانون جاذبه 24. هنگامی که ملایم‌تر و زنانه‌تر رفتار می‌کنید، حس حمایت را در او برمی‌انگیزانی. اما با ستیزه جویی حس رقابتش رو بیدار می‌کنی. برای تحسین حتما واژه بهترین استفاده کن. برای اینکه در خانه کار کند، باید متوجهش کنی که خانه به او نیازمند است. کارهای کوچک خانه و کارهای تعمیراتی رو به اون بسپار و به هیچ وجه ایرادگیری نکن و تحسین و تشکر کن. دور نامزدی سریع به اوج رابطه جنسی نرید. در مورد مسائل جنسی خیلی یواش یواش جلو برو. هر چی که داری از همون اول بیرون نریز. اگر مرد برای رابطه جنسی صبر کند، براش لذت بخشتر خواهد شد. نزار رابطه زود به رابطه جنسی برسد. بذار برای رابطه جنسی صبر کنه، اینطوری بیشتر برای شناخت تو وقت خواهد گذاشت. رابطه جنسی جایزه‌ای برای مرد است و مرد در ناخودآگاه خودش دوست داره برای به دست آوردنش بجنگه و خیلی نازتو بکشه، چون این آتش رو بیشتر میکنه. ولی اگر جایزه بزرگو خیلی زود بهش بدی، احساس میکنه زود به اون قله رسیده و لذتش کمتر میشه. براش به بهانه خجالت کشیدن و آماده نبودن براش ناز کن، بنداز عقب. یک زیر گوش شنوایی برای زود رسیدن به رابطه جنسی ندارد. زیرک رابطه جنسی را از روی احساس وظیفه برقرار نمی کند، زیرا اعتماد به نفس دارد و وقتی از لحاظ عاطفی و احساسی آماده بود برقرار میکنه. راههای ارزای حس مردانگی. 1. اگر با سگت هر هفته به پیاده روی، میری از او بخواه همراهیت کنه و بگو چون تنهایی میترسم ولی پیشت احساس امنیت میکنم. 2. وقتی حشره را کشت رو تو برگردون و تا زمانی که اون بگه وضعیت سفید برانگرد. 3. در ظرف ماربا رو بگو باز
کنه، حتی اگر خودت میتونی 4 زیپ لباس تو بگو ببنده، حتی اگر میتونی 5 حمل جعبه کوچک یا چیزای کمی سنگین، 6 هنگام دیدن فیلم ترسناک خودت بهش بچسبون، 7 وقتی بیرون سرده به زیر کت اون بخش، 8 بگذار تکه‌ای از مبل رو جابجا کنه، حتی اگر خیلی سبکه و خودت میتونی وقتی اونو جابجا کرد بگو ماشاءالله انگار بالش تو از اینور بردی اونور، من پایشم نمیتونم بلند کنم. 9 بگذار باک ماشینتو پر کنه یا ازش بخواه جا پارکشو عوض کنه، از رانندگیش تعریف کن. ازش انتقاد نکن، وقتی لباسشو میندازه زمین ایراد نگیر، بذار خودش برمیداره، یه سطل بذار کنار اتاق، مطمئنن ازش به عنوان حلقه بسکتبال استفاده میکنه. وقتی در کارهای خونه کمک نمیکنه به جای ایرادگیری مداوم و نق زدن ترفندهایی بزن که بفهمه بعضی کارا رو باید خودش انجام بده. اگر دیگه کلا نمیخواد کار کنه، برای تو هم سخته، به جای مشاجره کردن کارگر بگیر. روباه مکار از مشاجره و کشمکش دوری میکنه و هیچی چیزی رو توضیح نمیده. میتونی اداره امور گاراژ یا حیاتو به کلی به مرد بسپاری. حرفها و اشتباههای اونو جلو جمع اصلاح نکن و رو حرفش حرف نزن. در مورد چیزای کوچیک که فایده‌ای نداره هیچ وقت بگو مگو راه ننداز. هر وقت میخوای کاری کنی طوری رفتار کن که انگار ایده او بوده است. مثلا میخوای بری رستوران، دوتاشو خودت انتخاب کن، بهش بگو کدومو بریم، اون یکی رو انتخاب کنه. وقتی رفتید بگو چه انتخابی کردی، مرسی. مرد دوست دارد شما خوشنود و عاشقانه تحسین کننده نگاهش کنید. وقتی به مرد حس قدرت میدی، اون میخواد دنیا رو بهت بده، خودتو فرمانبردار او نشان بده. هیچ وقت تظاهر نکن که از پس همه کارها به تنهایی بدون نیاز به او برمیایی. اگر نمیخواهی همیشه و هر روز آشپزی کنی، از اول این کار رو نکن. اگر نمیخواهی همیشه تو خرید کنی، از اول سنگ بنا رو اینجوری بذار که گاهی او خرید کنه گاهی تو، چون در ابتدای رابطه مرد خیلی دوست دارد خودشو نشون بده و بهترین زمان برای تطبیق دادن خودش با توجه. مردها بیشتر عملگرا هستند و حرف زیاد خستشان میکند. از مکالمات طولانی بپرهیز. حرفتو مختصر مفید بدون اطناب بزن. احساستو در حرف زدن کنترل کن. در رابطه با مرد لازم نیست در مورد همه چیز و همه وقایع حرف بزنی، چون مردها بیش از 2 دقیقه به حرفات گوش نمیکنن. کافیه فقط وقایع مهمی که باید بدون رو کوتاه مختصر بگی و از گفتن اطلاعات اضافی پرهیز کنی. مردها به زنانی که کوتاه صحبت میکنند احترام قائلن، چون مردان خودشونم بین خودشون اینجور حرف میزنند. سفره دلتو جلوش وا نکن. زود پسر خاله نشو. هیچ وقت سکوت و آرامش داشته باش. همیشه وقتی سمت و سوی صحبت به سمتی میره که نمیخوای بشنوی، جای اینکه تقاضا کنی حرفو عوض کنه و ناراحتش کنی، یه سوال در مورد چیز دیگه بپرس و مسیر صحبتو عوض کن. در مورد روابط قبلی خود صحبت نکن. همیشه خودتو آدم شاداب و خوشحالی نشون بده. از نق زدن و حرف ناامیدانه زدن پرهیز کن. وقتی غر میزنی مثل یه مادر رفتار میکنی، ولی وقتی به جای غر زدن در عمل نشون میدی یا کمی ازش فاصله میگیری مثل معشوق رفتار میکنی و شور و اشتیاق جنسیشو بیشتر میکنی. به جای غر زدن دلیل ناراحتی تو یک بار توضیح بده. قبلش بپرس میشه یه چیزی توضیح بدم بهت. بعد موضوع رو طوری تعریف کن که او ناخواسته باعث ناراحتیت شده. با همسرت مثل دوست رفتار کن. راحت باش، حرفاتو صریح بگو و کل زندگی تو به اون معطوف نکن. با او رفتار دوستانه داشته باش. اگر برات زمان نمیذاره بعد اینکه یه بار بهش توضیح دادی احساس تو توجه نکرد، به جای گله کردن باید تو هم کمی با تسلط از او دوری کنی تا بفهمه نمیتونه شرایطشو به رابطه تحمیل کنه. به هر اندازه‌ای که میخواد ببینت به اندازه نصفش به دیدنش برو. وقتی ازش چیزی خواستی و انجام نداد، به جای تکرار اون خواسته 2 تا کار انجام بده. 1 خودت اون کار رو انجام بده و اگر پرسید بگو خودم تنهایی انجام میدم، نیازی نیست. اینطوری پا میشه کمکت میکنه. 2 حس رقابتش روشن کن و از مرد دیگه‌ای کمک درخواست کن. بگو زنگ زدن تعمیر کار بیاد یا به بابام گفتم انجامش بده. وقتی وظایفی که تو خونه داره ازش بگیری و کس دیگه‌ای رو که اون وظایف رو انجام میده ستایش کنی، خواهان پس گرفتن وظایفش خواهد بود. به جای غر زدن مداوم به خاطر کوچکترین کمکی که در خانه انجام میده تحسینش کن تا تشویق بشه. غر زدن خواسته رو به گرفتن حق تبدیل میکند، اما درخواست کردن اونو تبدیل به لطف و کار مثبت میکند. همونطور که زن دوست دارد در چشم مرد پرنسس باشد، مرد هم دوست دارد در چشم زن قهرمان باشد. هنگامی که مرد شما را نادیده میگیرد، حرف زدن درباره احساسات گرایی از مشکلات حل نمیکند. باید حرف تو در عمل نشون بدی. خودتو باید عقب بکشی. در چشم مرد زن احساساتی آدم سهل الاصول است. وقتی از چیزی ناراحت میشی این کارا رو نکن.
واکنش سریع و هیجانی، نقش قربانی بازی کردن، صورت قهرو و هیجانی، جای این کارا خودتو عقب بکش، صلابت تو حفظ کن، بذار یکم بگذره. اگر موضوعی بود که واقعا اذیت کننده بوده برات، بعداً وقتی آروم شدی با لحن مناسب ابراز کن بهش. خودمونی شدن زیاد یعنی کوچیک شدن، گاها کناره گیری یعنی برگشتن. احترام وقتی باهات مؤدبانه رفتار نمیکنه تو همچنان مؤدب بمان و ایجاد یک بهانه زود ترکش کن. وقتی از چیزی ناراحت میشی جای تکرار مداوم و غر زدن ازش کناره‌گیری کن. وقتی ازت پرسید چیزی شده، با لحن آروم و ملایم بگو آره چیزی شده، ولی دوست ندارم الان راجعش حرف بزنم بعدن. حالا به جای اینکه غر زدن تو خاموش کنه، ازت خواهش میکنه باهاش حرف بزنی. تأثیر چیزی که میگی هم قطعاً روش بیشتر خواهد شد. دلیل ناراحتی تو توضیح بده و ازش دور شو تا بیاد از دلت در بیاره. او علت شیفتگیش به تو رو فراموش خواهد کرد، مگر اینکه به یادش بیاری، اما نه با غر زدن. در اتاق خواب قابل پیش بینی نباش. چیزهایی که مردا رو بی علاقه میکنه. 1. وسایل خصوصی زنان تو در جای دید مرد گذاشتن. 2. مادیگرا بودن. 3. حسادت کردن. 4. رمز آلود نبودن جلوش. 5. هدفمند نبودن. 6. فشار مضاعف اضافه کردن بهش زمانی که تحت فشاره. 7. در جمع کوچک کردن و اصلاح کردن اشتباهش جلو همه. 8. وقتی مرد به خانه آمد باید تا نیم ساعت اجازه بدی به خودش بیاد. 9. زن نباید اجازه دهد مرد احساس کند دنیایش دور او میچرخد. 10. نرسیدن به خود.